درود و مهر به همه شما عزیزان و همراهان. خوش اومدید به کانال خودتون. هرچی توی زندگی بیشتر شاد باشید، درای موفقیت بیشتری به روت باز میشه و موهبت‌های بیشتری نصیبت میشه و اینو بدون که فقط خودت مسئول زندگیت هستی. قراره که فرکانس ذهن خودمون رو روی شادی و امید تنظیم کنیم که اگر این اتفاق بیفته نیرومندترین انرژی ها هم قادر نیست اونو از ما پس بگیره. قرار ذهنمون رو آزاد کنیم و از هیاهو و شلوغی های روزمره فاصله بگیریم تا آرامش گرمای کلام حافظ رو با هم بچشیم. منم قول میدم که با دقت و موشکافانه پیام حافظ رو از دل غزل برات پیداش کنم، طوری که برات تازگی داشته باشه. کافیه که با تمرکز گوش و یک کمی هم دل بدی. من سکوت میکنم تا پس افکارت فرصت داشته باشی که تمرکز کنی. خب اگر نیت کردی و آماده ای، بریم سراغ غزل امروز. غزل 80 از لسان غیب حافظ شیرازی، تا ببینیم امروز کائنات در قامت کلام حافظ چه پیامی برامون داره. میگه که ای به رندان مکن ای زاهد پاکیزه سرشت، که گناه دگران بر تو نخواهند نوشت. من اگر نیکم و گر بد، تو برو خود را باش. هر کسی آن درود عاقبت کار که کشت. همه کس طالب یارند، چه هوشیار و چه مست. همه جا خانه عشق است، چه مسجد چه کنشت. سر تسلیم من و خشت در میکده ها، مدعی گر نکند فهم سخن گو سر و خشت. ناامیدم مکن از سابقه لطف ازل، تو پس پرده چه دانی که خوب است و که زشت. نه من از پرده تقوا به در افتادم و بس، پدرم نیز بهشت ابد از دست بهشت. حافظا روز اجل گر به کفاری جامی، یک سر از کوی خرابات برندت به بهشت. ببینیم چی دستگیرمون میشه از این غزل 80 حافظ. حافظ میگه دنبال عیب پیدا کردن از بقیه نباش، چون تو این دنیا هیچ کس بی نقص نیست. و البته که این غزل هم در استقبال از یک غزل از خواجوی کرمانی سروده شده. حافظ به اون زاهد ریاکار میگه گناه خودتو بهش برس، چون گناه منو به اسم تو که نمی‌نویسن، الکی وقت و انرژی نذار. و بعدش هم ازش میخواد که ناامیدش نکنه از لطف خدا، چون هیچ کس از رازهای ازل خبر نداره. و این میشه که در بیت اول این غزل میگه ای به رندان مکن ای زاهد پاکیزه سرش، که گناه دگران بر تو نخواهند نوشت. آهای آدمی که به ظاهر مقدسی، اینقدر دنبال گیر دادن به بقیه نباش. فکر نکن اگر هر عیب مردم رو بگی خودت پاکیزه میشی، و فکر نکن اگر آخرش به این بپردازی که دیگران چی کار کردن و دیگران چه اتفاقاتی بر اونها گذشته و چه گناهایی کردن، کسی از گناه خودتو بی اطلاع میشه. من اگر نیکم و گر بد، تو برو خود را باش. هر کسی آن درود عاقبت کار که کش. میگه حالا من خوبم یا بدم که به خودم مربوطه، به کسی ربطی نداره. تو برو زندگی خودتو بکن و به کاروبار خودت رسیدگی کن. آخرش هر کسی نتیجه کاری رو که کرده میبینه. هر چی بکاری همونو درو میکنی. نه من جای تو جواب میدم نه تو جای من. حساب و کتاب هر کسی جداست. همه کس طالب یارند، چه هوشیار و چه مست. همه جا خانه عشق است، چه مسجد چه کنش. میگه تو دل همه آدما یه عشق و یک خواستن هست. فرق نمیکنه عاقل باشی یا مست و خراب. همه دنبال
یکی هستن، دنبال وصل شدنن. عشق محدود به یک جای خاص نیست، چه مسجد باشه چه کنیسه، هر جا حرف از عشق همونجا خونه خداست. ممکنه در عین بدبیاری و در عین حال خرابی تجربه ای رو از یار داشته باشی که خیلی های دیگه در گوشه مسجد نداشته باشن، و بالعکس ربطی نداره. هر جایی که دلت در تمنای یار و اون قدرت و نیروی الهیه، همونجا خونه است. سر تسلیم من و خشت در میکده ها، مدعی گر نکند فهم سخن، کو سر و خش. میگه من دیگه تسلیم راه خودمم. اگر قرار سنگم بزنن، تو همون میکده سنگم بزنن بهتره. من مسیرم رو انتخاب کردم. اونایی هم که فقط ادعا دارن و نمیفهمن حرف حساب چیه، هرچی میخوام بگن دیگه. من والا نمیتونم باب میل بقیه خیلی پیش برم. من کار خودم رو میکنم. ناامیدم مکن از سابقه لطف ازل، تو پس پرده چه دانی که خوب است و که زشت. میگه خواهشی که ازت دارم اینه که منو از رحمت خدا ناامید نکن. خدا از اولش هم مهربون بوده. تو که از پشت پرده خبر نداری، از کجا میدونی واقعا کی خوبه کی بده؟ خیلی ها ظاهرشون خوبه و باطنشون نه، و خیلی ها هم برعکس. نه من از پرده تقوا به در افتادم و بس، پدرم نیز بهشت ابد از دست بهشت. میگه فکر نکن فقط منم که لغزش داشتم و لغزش میکنم. حضرت آدم هم که پدر همه ما بوده، به خاطر یک اشتباه از بهشت اومده بیرون. اشتباه کردن جزو ذات آدمی زاده. این چیز عجیبی نیست، پس اینقدر سخت نگیر. حافظا روز اجل گر به کفاری جامی، یک سر از کوی خرابات برندت به بهش. آخرشم توی بیت آخر، بیت 7، حافظ رو به خودش میگه که ای حافظ، اگه لحظه مرگت دستت جام عشق باشه، یعنی تا آخر عمرت تو مسیر عشق باشی، همون حال و هوای خراباتی که هست، همون باعث میشه مستقیم بری به بهشت. راه عشق تهش رستگاریه. راه طریقت عشق و عشقی که هر کی به نوعی معناش میکنه، عشق زمینی، عشق خدایی، عشق آسمانی، راه رستگاریه. پیام امروز، پیام این غزل 80، چیزی که امروز نسبت بهش درک دارم و برداشتم اینه که توی عشق قاضی نباش. قاضی یعنی این که قضاوت نکن، نه کسی رو که دوستش داری نه خودت رو. این کاملا مشخصه که هیچ کس بی نقص نیست، هیچ رابطه‌ای هم قرار نیست مثل قصه ها و فیلم ها و سریال ها بی عیب و ایراد باشه. اگه توی رابطه هی دنبال یک نقطه ضعف بگردی که بالاخره پیدا میکنی. مگه میشه آدم بخواد دنبال ضعف بگرده توی یک رابطه چیزی پیدا نشه؟ و این طرز نگاه و قضاوت کردن مسلماً دلت رو سرد میکنه. ولی اگر بپذیری که هممون آدمیم با ضعف‌ها و اشتباهاتمون، اون وقت عشق نفس میکشه. حافظ توی این غزل و توی این پیام به ما میگه هر کسی مسئول کارهای خودشه. تو هم توی رابطت هر چی بکاری همونو برداشت میکنی. اگر احترام بدی احترام میگیری، محبت بدی محبت بر میگرده. ولی اگر مدام گیر بدی و مقایسه کنی و سرزنش کنی، طبیعیه که فاصله بیفته. و چقدر جالب توی چنین روزی، چنین پیامی، روز ولنتاین، روز عشق، فقط یک روز به نظر من برای
هدیه دادن نیست، یک تلنگره که ببینی تو این مدت چی کاشتی تو دل کسی که دوستش داری. یه بخش مهمه این پیام اینه که ناامید نشی. شاید فکر کنی اشتباه کردی، شاید رابطت اونجوری که میخواستی پیش نرفته، شاید حتی دلخور باشی، ولی هنوز همه چیز تموم نشده. تو از پشت پرده ماجرا خبر نداری. خیلی وقتا چیزی که امروز فکر میکنی بده، فردا میشه دلیل رشد. خیلی از عشقها از دل سوء تفاهم و سختی‌ها قوی شدن. حافظ یه جورایی میگه ظاهر مهم نیست، حال دل مهمه. شاید عشق تو شبیه عشق بقیه نباشه، اون عنوان، اون سر و شکلی که به عنوان یک کامل بودن و یک چیز خیلی خاص و لاکچری پس ذهنته. شاید مدل رابطت فرق کنه، شاید آدم ها قضاوتت کنن، ولی مهم اینه که دلت صاف باشه و نیتت واقعی. عشق جای نقش بازی کردن نیست. اگر دوست داری، وقتی واقعا عاشق رابطه باشی، اگر دلخوری صادقانه بگو. پیام غزل اینه که سخت نگیر، قضاوت نکن، ناامید نباش. عشق جای کامل بودن نیست، جای صادق بودن و رشد کردنه. اگر با دل جلو بری و نیتت پاک باشه، حتی اگر راهت پر از حرف مردم باشه، آخرش میرسه به یک حس خوب و آروم و امن. چقدر خوبه که تو چنین روزی بیشتر از اون چه که دنبال هدیه باشیم، دنبال دل آروم باشیم. بیشتر از این که منتظر باشی طرف مقابل کامل باشه، خودمون کاملتر عشق بدیم و بدون هر چی بکاری همونو درو میکنی. پس عشق بکار، عشق. و پیام کلی غزل رو اینجوری تعبیر میکنم که قرار نیست بی نقص باشی تا لایق عشق باشی. قرار نیست گذشتت تمیز و بی خطا باشه تا آیندت روشن بشه. هممون اشتباه کردیم، زمین خوردیم، حتی بعضی وقتا دل شکستیم یا دلمون شکسته شده، ولی اینا دلیل نمیشه از عشق ناامید بشیم. این پیام میگه تو مسئول دل خودتی. به جای اینکه دنبال عیب بقیه باشی، روی رشد خودت کار کن. به جای اینکه از ترس قضاوت عقب بکشی، با صداقت جلو برو. یادت باشه هر چی بکاری همونو گفتم درو میکنی. پس اگر عشق میخوای عشق بده، اگر آرامش میخوای آرامش بساز، و مهمتر از همه هیچ وقت از لطف خدا و از شانس دوباره ناامید نشو. خیلی وقتا درست بعد از همون جایی که فکر میکنیم تموم شده، زندگی تازه شروع میشه. با دل صاف جلو برو، خودت باش و باور داشته باش که عشق واقعی راهشو به سمتت پیدا میکنه. و این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجای پیام با من همراه بودی. اگر حس میکنی یه جایی از این غزل دقیقاً به دلت نشست، بدون بی دلیل نبوده، یه چیزی توش بوده که لازم داشتی بشنوی. یادت نره که نیتت رو بسپاری به خدا و با دل آروم جلو بری. اینو بگم و برم. ابرها به آسمون تکیه میکنن و درختها به زمین و انسانها به مهربانی یکدیگر. گاهی دلگرمی یکی چنان معجزه‌ای میکنه که انگار خدا روی زمین کنارته. پس جاودان باد سایه کسانی که شادی رو علتند نه شریک و غم رو شریکند نه دلیل. پوینده باشی و پایدار.